کارل مارکس فیلسوف، اقتصاددان، تاریخ‌نگار، جامعه شناس و روزنامه نگار و نظریه پرداز سوسیالیست آلمانی بود. اون به دلیل نوشته‌های سیاسی سلب تابعیت شد و سپس به مدت چندین دهه به لندن تبعید شد. مارکس در لندن با کمک و همکاری فردریش انگلس اندیشه و تفکرات سیاسیش رو گسترش داد. از معروف‌ترین نوشته‌های مارکس میشه به مانیفست حزب کمونیست و اثر سه‌جلدی سرمایه نام برد. مارکس معتقد بود که توی جامعه باید تمام منابع و ثروت رو به اشتراک گذاشته و به طور عادلانه با همه اعضای جامعه توزیع کرد. مارکس به این ایده کمونیسم میگفت. توی جامعه فرضی کمونیستی هیچ طبقه اجتماعی وجود نداره و همه فارغ از طبقه اجتماعی برابری دارن و به تناسب نیازها و توانایی‌هاشون مشارکت میکنن. بنابراین ایده کمونیسم مارکسیستی از توزیع منابع به طور عادلانه و ایجاد جامعه بدون طبقات تاکید داره. این ایده بر اساس اعتقاد به تضاد و تعارضات طبقاتی در جامعه برگرفته شده. به عنوان هدف نهایی مارکسیسم برای حکومتداری مارکسیستی مطرح میشه. انقلاب شوروی و نقش لنین. در انقلاب کمونیستی شوروی که تو سال 1917 رخ داد، لنین نقش بسیار مهمی رو ایفا کرد. لنین رهبر برجسته بلشویک‌ها بود و تصمیمات مهمی رو برای آموزش کارگران و سازماندهی حزب تعیین کرد. بعد از برکناری نیکولاس یا نیکولای دوم در اکتبر 1917 دولت شوروی رو تشکیل داد و تلاش کرد که شوروی رو به یک دولت کمونیستی تبدیل کنه. لنین سیاست‌های صنعتی و اقتصادی رو اصلاح کرد و سعی کرد در کنار ایجاد توزیع عادلانه ثروت، خدمات عمومی را هم گسترش بده. همچنین لنین تو سال 1922 تشکیلات شوروی رو تبدیل به اتحاد جماهیر شوروی سوسیالیستی کرد و تأسیس کننده یکی از نخستین کشورهای کمونیستی جهان بود. سلام آقای لنین، خیلی خوش اومدید به استودیو ماکست و خیلی خوشحالیم که قراره با شما مصاحبه بکنیم. اگه ممکنه خودتون رو به مخاطبای ما معرفی کنید. سلام، خیلی ممنون از دعوت شما. من ولادیمیر لنینم، همونطور که میدونید رهبر بلشویک‌ها و پیشوای انقلاب اکتبر که به عنوان یکی از بنیانگذاران دولت شوروی شناخته میشم. حمله بر خودستایی نباشه ولی یکی از مهمترین و تاثیرگذارترین شخصیت‌های قرن 20م. کسی که برای همیشه مسیر یکی از بزرگترین کشورهای دنیا رو تغییر داد و کشورش رو از دست استبداد رها کرد. اولین سوالی که میخوام از شما بپرسم اینه که چطوری به فعالیت‌های سیاسی و انقلابی پرداختید و اساساً چرا به فکر تشکیل حکومت شوروی افتادید؟ توی حرفام گفتم فعالیت‌های من برای تغییر رژیم ظالم و استبدادی تزاری شروع شد و تصمیم گرفتم تا یه حکومت پیشرو با برابری در ابعاد اقتصادی و اجتماعی تأسیس کنم که خب با انقلاب اکتبر و با سرنگونی نیکولای تزار دوم تو سال 1917 به این دستاورد رسیدیم و اتحاد جماهیر شوروی رو تأسیس کرد. بله، بدون شک انقلاب اکتبر به رهبری شما یکی از بزرگترین انقلاب‌های جهان بوده. اما از شما میپرسم که چه تأکیدی در برنامه‌ها و سیاست‌های شوروی داشتید و چطوری قصد داشتید جامعه رو تحت تاثیر قرار بدید؟ از تأسیس شوروی تزار از مردم بیگاری میکشید. مدیرای کارخونه با مردم بدرفتاری میکردن و خب همیشه در حال نظارت کارگرا بودن. کارگرای روسی روزی 11 ساعت کار میکردن ولی همچنان جزو کم درآمدترین کارگرا توی کل اروپا بودن و من تاکید داشتم که ما باید سیستم کپیتالیستی رو به نفع کارگران و طبقات ضعیف کنار بذاریم و اقتصاد رو ملی کنیم. همچنین من با ایجاد جامعه برابر و با اشتراک گذاری به صورت برابر ثروت تاکید داشتم. بله، حرفتون کاملا درسته، ولی مسلما نفرتتون از تزار به همین مواردی که گفتید ختم نمیشه، درسته؟ بله، اگر بخوام باهاتون رو راست باشم من از تزار نفرت داشتم و این تنفرم هم به این دلیل بود که برادر بزرگترم الکساندرا توسط تزار قبلی و به دلیل تحرکات انقلابی اعدام شد و حتی بعد از اصلاحات نیکولاس همون سرکوب‌ها و اعدام‌ها رو ادامه داد. علاوه بر این درگیری بی‌منطقی که توی جنگ جهانی اول انجام داد و نتیجهش این شد که جون خیلی از سربازای روسی گرفته بشه و همچنین منابع و منافع روسیه رو به خطر بندازه. طبق شواهد موجود تو سال 1917 وقتی که مردم علیه تزار قیام کرده بودن شما تو کشورتون نبودید. میشه مفصل توضیح بدید که توی اون تایم دقیقا شما مشغول چه فعالیتی بودید و اصلا کجا بودید؟
اون زمان من توی سوئیس داشتم زمان تبعیدمو میگذروندم. پس اون زمان توی سوئیس شما داشتید تبعیدتون رو میگذروندید. ولی خب سوالی که مطرح میشه اینه که کی قدرت رو به دست گرفت؟ دولت موقتی که ایجاد کرد که توسط الکساندر کارنسکی که یه بورژوای بیکفایت بوده داره میشد و توی ماه ژانویه کارنسکی اونجا چهره واقعی شد در مقابل تظاهرات و اعتراضات خودجوش مردمی نشون داد و منو مقصر این اعتراضات دونست و حزب بلشویک رو غیرقانونی اعلام کرد و خب تمام عضواشم دستگیر کرد و مجبور شدم که از دست حکومت فرار کنم و در نهایتم حکومت به خاطر بیکفایتی فرو پاشید و برای کودتای نظامی از بلشویکا کمک خواستند و این تصمیم جواب معکوس داد و تنها کاری که باید میکردم این بودش که ماه اکتبر برگردم و قدرت رو به دست بگیرم. میخوام ازتون یه سوال جنجالی بپرسم. اونم اینه که میشه علت کشتن تمام خانواده تزار حتی بچه‌هاشون از زبون خودتون بدونن؟ موقع امپریالیستای خارجی به روسیه حمله کرده بودن و تلاش میکردن تزار رو برگردونن و هر جانشین سلطنتی اگر نجات پیدا میکرد ممکن بود به عنوان فرمانروای روسیه انتخاب بشه که خب این چیزی نبود که مردم براش جنگیده بودن و اینکه دولت جدید نیاز داشتش که از خودش دفاع بکنه. آیا الان که به گذشته نگاه میکنید از تجربه خودتون در رهبری انقلاب اکتبر و دولت شوروی راضی هستید؟ خب تجربه رهبری برای من بسیار چالش برانگیز بود و رهبری این حکومت برام پر از مشکلات و تنش‌ها همراه بود. از هر طرف بهم حمله میشد و با این وجود سعی کردم بهترین تصمیمات رو توی سخت‌ترین زمان ممکن بگیرم و باید هر طور که شده بود نظم اجتماعی رو ایجاد می‌کردم. نمیدونم این حرفو شنیدید یا نه، ولی خب یه عده‌ای میگن که حکومت اتحاد جماهیر شوروی سوسیالیستی دیکتاتوری بوده. آیا با این حرف موافقید؟ مسئولیت کارهایی که بعد از من افراد مختلف علل خصوص استالین کردن برگردن من نیست. من هیچ وقت به قدرت شخصی فکر نکردم. من مثل مردم عادی زندگی کردم و تا زمان مرگم بیوقفه سخت کار کردم و اینکه مردم حکومتی که من بنیانگذارش بودم و دیکتاتوری میدونن متاسفم. واقعا هدفم هیچ وقت این موضوع نبوده. تو حرفتون از استالین صحبت کردین. کلا نظرتون در مورد این فرد و کاری که بعد از شما کرد چیه؟ من شیفته قدرت بودن استالین رو دیده بودم و سعی کردم در مورد این موضوع حزب هشدار بدم، اما خب دیگه دیر شده بود. آقای لنین، به نظرم یکی از مهمترین تصمیماتی که گرفتید این بود که مردم رو به یک نظام اجتماعی کمونیستی هدایت کردید. آیا میتونید به ما درباره راهبردها و دیدگاهتون تو ایجاد این نظام بیشتر توضیح بدید؟ ایجاد نظام کمونیستی یکی از اهداف اصلی انقلاب اکتبر بود. ما به تملک عمومی منابع تولید و انتقال ثروت به دستای کارگران و ایجاد یک جامعه بدون طبقات تاکید داشتیم. این اهداف رو با تأسیس شوروی کمونیستی توی عمل به اجرا درآوردیم. شما مسلماً تغییرات مهمی تو تاریخ کشورتون رقم زدید و نقش شما به عنوان رهبر این تغییرات خیلی مهم بود. با توجه به تجربیاتتون به عنوان یه رهبر انقلابی و دولتمرد کمونیست، چه حرفی با نسل‌های آینده دارید؟ من به نسل‌های آینده تاکید می‌کنم که تغییرات اجتماعی یه فرایند طولانیه و نیازمند پایداری و پیگیریه و همینطور نیازمند مدیریت مناسب اقتصاد و اجتماعیه. همچنین آموزش و توسعه علمی و فرهنگی به شدت روی هر جامعه تأثیر گذاره و اگر بخوایم نسلی رو آگاه تربیت کنیم باید روی آموزش تاکید بیشتری کنیم و در نهایت هر کسی که از تاریخ درس نگیره محکوم به شکست خواهد بود. بله، این اهداف واقعا مهم بودن، اما آیا تصمیم تغییر نظام اقتصادی و اجتماعی به شکل ریشه‌ای روی جامعه شوروی تأثیر گذاشت؟ تغییر نظام به همراه با تأسیس اقتصاد ملی و تأمین نیازهای اساسی مردم تأثیر عمده‌ای روی جامعه داشت. ما سعی کردیم همواره به توزیع عادلانه منابع و ایجاد زیرساخت‌های اجتماعی برای پیشرفت کشور بپردازیم. و در آخر میخوام نظرتون رو در مورد کارل مارکس بدونم. اگر بخوام در مورد کارل مارکس صحبت کنم، من از نظریات و تحلیلاش به شدت الهام گرفتم. اونها رو به عنوان یکی از اساس برای انقلاب اکتبر توی شوروی استفاده کردم. ایدئولوژی مارکسیسم و همه چیزایی که از این فرد به دست آوردم ما رو به سوی ایجاد یک جامعه عادل‌تر و بدون طبقات هدایت کرد. به نظر من کارل مارکس یکی از بزرگترین اندیشمندان تاریخه و نظریاتش تأثیر مثبتی روی جوامع و جهان داشت. فروپاشی اتحاد جماهیر شوروی که لنین بنیانگذارش بود در دهه 1990 میلادی رخ داد. این موضوع علت و عوامل متعددی داشت، مثل مشکلات اقتصادی و سیاسی و شورش‌های پی در پی. این سقوط سبب تشکیل جمهوری‌های جدید و مستقل شد که از جمله روسیه، اوکراین، قزاقستان و غیره بود. از اتحاد جماهیر شوروی نهایتاً بین سالهای 1991
و 1992 منحل شد. این رویداد باعث تغییرات عمده‌ای در منطقه و سازمان سیاسی و اقتصادی جهان شد و بسیاری از کشورهای سابق شوروی به سمت اصلاحات سیاسی و اقتصادی حرکت کردند. در برخی از جمهوری‌ها انتخابات آزاد تشکیل شد و نظام دموکراتیک برقرار شد و همچنین با فروپاشی اتحاد جماهیر شوروی به جنگ سرد که میان اتحادیه و آمریکا شکل گرفته بود پایان داد.